اسمش ایلایه. این خواهر نیلایه؟ نه، مامان نیلایه. آره. این کلا کره های این کورسی میشه. انشالله بعد ماه رمضان کورسش شروع میشه که انشالله ما میگیم که 90-100% تو مقام میاد. به این غذا ما میگیم برک رو اکثرا ترک زبان ها سمت ترکیه و ترکمن ها درست میکنن. ترکمن ها، بعضی ترکمن ها بهش قطاب میگن، بعضی ترکمن ها بهش برک میگن. بعد طریقه درست شدنش از آرد گندم درست میشه. آرد گندم خمیر میکنن، بعد اینکه خمیر کردن این 3 صورت درست میشه، پخته میشه. دو نوش تنوریه، یه نوش روغن سرخ میشه.
اون تنوریش هم به دو گونه است. یه گونهش طوریه که مثلا نولو یه لایه وسطش گوشت میذارن یا سبزیجاته و نوع دیگهش خمیرش لایه 3 لایه 4 لایه، هر لایه رو یه لایه نازک خمیر رو لایه نازک میکنن، بعد روش روغن میمالن، باز لایه دوم خمیر رو میذارن همون لایه نازکش رو، اینو نازکش میکنن. وقتی که بعد اینکه نازکش کردن اسفناج یا گوشت اینو داخل میذارن و میبندنش، بعد اینکه میبندنش اینو داخل تنور پخته میشه.
Hey, what? در مورد لوئیس فیروز بگه. لوئیس فیروز که اسم اصلیش الیزابت لیلینه که یه خانومی آمریکایی تباره که تقریباً 50 الی 60 سال پیش اومد اینجا و این مجموعه رو درست کرد. هدف اولش چی بود؟ شناسوندن اسبچه خزر، همون اسبای پونی که قد کوتاه هستن، به کل دنیا. بعد اون رفت تو کار اسب ترکمن، یعنی اسب ترکمن رو دوباره احیا و زنده کرد. چطوری؟ رفت تو کار دی ان ای کردن اسب. این کار دی ان ای اسب از اسبی که خودش داشت و قبول داشت و همه قبول داشتن این اسب ترکمن اصیله، نمونه‌های از یال و نمونه‌های از دوم اینا میفرستاد توی تگزاس یا آزمایشگاهی به نام آزمایشگاه دکتر گاسکاتره، میگن خیلی معروف تو دی ان ای، و اونجا نمونه ای از بیس اسبای ترکمن اون رفت اونجا چند سال پیش، 20-30 سال پیش، که بعدها الان ما تقریبا 15-16 ساله که دی ان ایمون شروع شد. دی ان ای از فدراسیون میان از این یال و نمونه دوم یه چیپ میره با نمونه اونا مطابقت داده میشه، برمیگرده. اگه اوکی بود این اسب از همه لحاظ اوکی، کورس، زیبایی، پرش، والا حق هیچی رو نداره.
لوئیس فیروز این کارو کرد که هنوز همه ترکمنبازا، اسبای پرورش‌دهنده‌های ترکمن و کل اسبدارا یعنی یک یاد و خاطره خوبی ازش دارن. همیشه بهش میگن روحش شاد. یه آدمی یه کاری کرد چندین سال پیش، هنوز کارش ادامه داره. بعد از 17-18 سال پیش اینجا فوت کرد. قبل اینکه فوت کنه وصیت کرد که کنار اسبام منو دفن کنید، که همونجا من به بچه‌ها نشون دادم مقبرش اونجاست و خونه‌اش هم این بود زندگیش. نگاه این ویلاه اینجا هم تقریبا 15-20 هکتار مساحتش بود. اون موقع یارو 50 سال پیش فکرش این بوده که ذخیره آبهای بارون. ما نقشه تو کتابخونه‌اش یه نقشه پیدا کردیم که نقشه زیر زمین مال لوله هاست، زیر زمین، که همه لوله ها رو ببینین سقف‌ها هدایت میشه به اون آب انباره. نگاه خیلی بزرگه. تخمین زدن اگه چیز قطع بشه آب، تقریبا همین روستای تقریبا 3-4 هزار نفری 1 ماه آبش تامین.